پسرم فردا امتحان تو 20 بشی برات یه دوچرخه میخرم. اوه تو دوچرخه میگیری من 20 میشم. 4 تا 8 تا 8 تا یک کیسه دکی 4 تا. نه بابا 20 شدم. درسته دانشگاه هم قبول شی برای یه لپتاپ میخرم. بابا میشه دوچرخه رو بگیری؟ نه پسرم دانشگاه هم قبول شد دوچرخه و لپتاپ رو با هم میخرم. من باید دوچرخه رو بگیرم. رتبه دانشگاه 10931 شد. انجراتی قبول شدم. اون دانشگاه قبول شدم. آفرین پسرم اگر بتونی یه شغلم پیدا کنی که بیمه داشته باشه برات یه ماشین میخرم. بابا من شغل رو پیدا میکنم فقط دوچرخه و لپتاپ رو میگیری؟ پسرم اینطوری نیست، یه شغل با بیمه پیدا کن، دوچرخه و لپتاپ و ماشین و همه رو با هم میخرم. آبدارچی شرکت به کلاس بیمه داره. بابا من شغل رو پیدا کردم. آفرین پسرم اگه یه زن خوبم بگیری برات یه خونه میخرم. بابا تو رو خدا یه دوچرخه رو بگیرن دقیقا. نه پسرم اگه دوچرخه میخواد باید زنه رو بگیری که دوچرخه و لپتاپ و خونه و ماشین رو با هم بخرم. بابا من یه زن بگیرم که دوچرخه بگیرم اون کار میکنم یه دوچرخه میخرم دیگه. بابا زن گرفتم. آفرین پسرم اگه نوام به دنیا بیاد برای نوام یه دوچرخه خوب میخرم. بابا این پوپیوز رفت تو پاچم